باب چهارم. من خواهم رفت. ما خواهیم رفت. تو خواهی رفت. شما خواهید رفت. او خواهد رفت. آنها خواهند رفت. بخوانید. الف. دیروز من به مدرسه رفتم. فردا من به مدرسه خواهم رفت. دیروز تو دوستت را دیدی. فردا تو دوستت را خواهی دید. دیروز او کتابش را به من داد. فردا او کتابش را به من خواهد داد. دیروز ما یک ماشین خریدیم. فردا ما یک ماشین خواهیم خرید. دیروز آنها چای نوشیدند. فردا آنها چای خواهند نوشید. دیروز شما کتابتان را خواندید. فردا شما کتابتان را خواهید خواند. Next slide. ب. دیروز من پیراهنم را شستم. امروز من پیراهنم را می شویم. فردا من پیراهنم را خواهم شست. دیروز تو همسایه‌ات را دیدی. امروز تو همسایه‌ات را می بینی. فردا تو همسایه‌ات را خواهی دید. با توجه به فعل داخل پرانتز جمله حیزی را مانند مثال کامل کنید. تو کتابت را روی میز خواهی گذاشت. از مصدر گذاشتن. ما از این مغازه دش از مصدر خرید کردن. این جمله را پر کنید. شما روزنامه فردا را دش از مصدر خواندن. جاله برای دوستش نامه دش از مصدر نوشتن. دانش آموزان در کلاس دش از مصدر ماندن. این جمله را پر کنید. با توجه به فعل داخل پرانتز جمله حیزی را مانند مثال کامل کنید. تو کتابت را روی میز خواهی گذاشت. ما از این مغازه دش خرید کردن. شما روزنامه فردا را دش از خواندن. شما برای دوستش نامه دش از مصدر نوشتن. دانش آموزان در کلاس دش ماندن. من نخواهم رفت. ما نخواهیم رفت. تو نخواهی رفت. شما نخواهید رفت. او نخواهد رفت. آنها نخواهند رفت. با توجه به فعل داخل پرانتز جمله حیزی را مانند مثال کامل کنید. تو کتابت را اصلا این یه دو بار تکرار شده است. 2-3 बार दोहराया गया है इस स्लाइड को, इसीलिए मैं आगे चलाता हूँ. بخوانید. الف. دیروز من به مدرسه نرفتم. فردا من به مدرسه نخواهم رفت. دیروز تو دوستت را ندیدی. فردا تو دوستت را نخواهی دید. دیروز او کتابش را به من نداد. فردا او کتابش را به من نخواهد داد. دیروز ما یک ماشین نخریدیم. فردا ما یک ماشین نخواهیم خرید. دیروز آنها چای نوشیدند. فردا آنها چای نخواهند نوشید. Next الگو. من خوشحالم یعنی من خوشحال هستم. من در خانه هستم. تو دختری، تو دختر هستی. یعنی همینطور شما اگر میگین تو در مدرسه ای، تو در مدرسه هستی، معنیش همینه. یکیست، معنی یکیست. ما کارگریم، ما کارگر هستیم. ما در کارخانه ایم، ما در کارخانه هستیم. شما جوانید، شما جوان هستید. آنها شاد هستند. آنها در آشپزخانه اند. آنها در آشپزخانه هستند. नेक्स्ट स्लाइड है तमरीन. अलिफ. जुमले है ज़ीरा बा फेल
فعل کامل بودن از فعل بودن بنویسید. تو در باغی، ما شادیم، شما کارگرید. آنها پسرند، من دانش آموزم، تو ثروتمندی. آنها در کتابخانه اند، ما غمگینیم. تو در خانه ای، تو پدر بزرگی. الگو: کاوه کجا می رود؟ کاوه به مدرسه می رود. شما کجا هستید؟ ما در کتابخانه هستیم. کتابت کجاست؟ کتابم روی میز است. صندلی کجاست؟ صندلی کنار میز است. پروین و پرویز کجا رفتند؟ پرویز و پروین به سینما رفتند. تو از کجا می آیی؟ من از بازار می آیم. مدادها کجا هستند؟ مدادها در کیف هستند. تو کجا می روی؟ من به سینما می روم. دوچرخه من کجاست؟ دوچرخه تو در حیاط است. شما کجا خواهید رفت؟ ما به پارک خواهیم رفت. اینها از کجا می آیند؟ اینها از باغ می آیند. دیکته و رسم الخط: متاسفانه، جرات، تاکید، مسئله، مسائل، سوال، مؤدب، عروسک، شروع، شم، علوم. بیماری نادر: دیروز نادر بیمار شده بود. او سرما خورده بود. مرتب عطسه می کرد، گاهی سرفه می کرد، گلویش درد می کرد. نزدیک 39 درجه تب داشت. سرانجام پیش از ظهر به مادرش به درمانگاه رفت. در درمانگاه چند نفر بیمار منتظر نشسته بودند. نادر به اطراف نگاهی کرد. یکی از بیماران دل درد داشت. بیمار دیگری منتظر دندان پزشک بود. بعد از یک روز پرستار نادر را صدا کرد. نادر و مادرش به مطب دکتر رفتند. دکتر متخصص امراض داخلی بود. ابتدا او چند سوال از نادر پرسید. نادر به همه سوالهای دکتر جواب داد. سپس دکتر فشار خون و نبض او را گرفت و نادر را به طور کامل معاینه کرد. در پایان دکتر گفت مسئله مهمی نیست. یک سرماخوردگی ساده است. چند قرص و کپسول و یک شربت می نویسم. با این نسخه خوب خواهی شد. نادر و مادرش از دکتر خداحافظی کردند و از مطب خارج شدند. آنها داروخواه را از داروخانه گرفتند و به خانه برگشتند. در بین راه نادر به مادرش گفت خوشحالم در دوران قدیم زندگی نمی کنم، چون در آن هنگام آدم ها با یک تب ساده می مردند. مادر نادر جواب داد بله همین طور است. بله پسر، همین طور است. در آن زمانها بیماری های زیادی شایع بود، مثل حصبه، سیل، وبا، آبله. خوشبختانه امروزه اغلب این بیماری ها یا از بین رفتند یا خیلی کم شدند. نادر ادامه داد اما متاسفانه بیماری های مثل سرطان و ایدز جانشین آن بیماری ها شدند و هر سال آدم های زیادی را به آن دنیا می فرستد. با این حال مطمئنم در آینده علم پزشکی روش علاج این بیماری ها را هم کشف خواهد کرد. به پرسش های زیر جواب دهید. آیا نادر مرتب سرفه می کرد؟ نادر چند درجه تب داشت؟ چه وقتی نادر به درمانگاه رفت؟ نادر به چه کسی به مطب دکتر رفت؟ آیا دکتر فشار خون نادر را گرفت؟ دکتر چه داروهایی به نادر داد؟ نادر داروهایش را از کجا خرید؟ در زمان قدیم چه بیماری های شایع بود؟ آیا این بیماری ها هنوز هم وجود دارند؟ کدام بیماری ها جانشین وبا و حصبه شده‌اند؟
با استفاده از کلمات مناسب جای خالی جمله های زیر را پر کنید. گاهی، اغلب، مرتب، اطراف، فراموش، الان، شایع. نادر به دشت نگاه میکرد. ما همین دشت ناهار من را خوردیم. در زمانهای قدیم بیماری های زیادی دشت بود. عمویم دشت به خانه ما می آید. دشت دوستان کاوه زیرک هستند. چرا شما اسم او را دشت کردید؟ جاله هر روز اتاقش دشت می کرد. جمله های زیره مرتب کنید. به کوه منوچهر به جای نادر می آید امروز و چند قرص دکتر برای نادر یک شربت نوشت. روش علاج علم پزشکی این بیماری ها را کشف خواهد کرد. است بسیار مؤدبی، مسعود، دانش آموز. لباس های گوناگون هر روز می پوشی تو. الگو: من دارم، ما داریم، تو داری، شما دارید، او دارد، آنها دارند. می روم، می رویم، می روی، می روید، می روم، می رود، می روند. بخوانید. الف: تو چه کار داری می کنی؟ من دارم به گلدان آب می دهم. کاوه چه کار دارد می کند؟ کاوه دارد نامه می نویسد. کاوه کجا دارید می روید؟ ما داریم به سینما می رویم. آنها از کجا دارند می آیند؟ آنها دارند از پارک می آیند. ب: من همیشه کت می پوشم. من الان دارم کت می پوشم. تو هر روز به کتابخانه می روی. تو الان داری به کتابخانه می روی. ما امشب به خانه مادر بزرگ می رویم. ما الان داریم به خانه مادر بزرگ می رویم. شما هر روز ساعت 12 ناهار می خورید. شما الان دارید ناهار می خورید. آنها هر شب کتاب می خوانند. آنها الان دارند کتاب می خوانند. نکست. جمله های زیر را مانند مثال تغییر دهید. شما میوه می خورید. شما دارید میوه می خورید. آنها دفتر به آقای نازی می دهند. آیا تو از پارک برمی گردی؟ کاوه برای دوستش نامه می نویسد. من با مادرم صحبت می کنم. آنها به کتابخانه می روند. الگو: من داشتم می رفتم. ما داشتیم می رفتیم. تو داشتی می رفتی. شما داشتید می رفتید. او داشت می رفت. آنها داشتند می رفتند. بخوانید. الف: تو چه کار داشتی می کردی؟ من داشتم به گلدان آب می دادم. کاوه چه کار داشت می کرد؟ کاوه داشت نامه می نوشت. شما کجا داشتید می رفتید؟ ما داشتیم به سینما می رفتیم. آنها از کجا داشتند می آمدند؟ آنها داشتند از پارک می آمدند. ب: من هر شب کتاب می خواندم. من داشتم کتاب می خواندم. تو هر روز فوتبال بازی می کردی. تو داشتی فوتبال بازی می کردی. او هر روز ساعت 12 ناهار می خورد. او داشت ناهار می او هر روز ساعت 12 ناهار می خورد. او داشت ناهار می خورد. ما هر هفته به کتابخانه می رفتیم. ما داشتیم به کتابخانه می رفتیم. شما روزهای شنبه به ورزشگاه می رفتید. شما داشتید به ورزشگاه می رفتید. جمله های زیر را مانند مثال تغییر دهید. آنها میوه می خوردند. آنها داشتند میوه می خوردند. شما با اتوبوس به مدرسه می رفتید. آنها با هواپیما از شیراز برمی گشتند. ما در کارخانه کار می کردیم. کلاغ ها در باغ کار می کردند. پزشک پیر می خندید. گفتگو. کتاب داستان. بهرام: چه کتابی داری می خوانی کاوه؟ کاوه: دارم یک کتاب داستان می خوانم. بهرام: عجب، مگر تو کتاب داستان هم می خوانی؟ کاوه: خوب، این داستان قشنگ است. مگر کتاب داستان اشکالی دارد؟ بهرام: نه به هیچ وجه. اما تو همیشه کتاب های علمی می خوانی. کاوه: بله، چون تو فقط کتاب های علمی من را دیده ای. ولی من به ادبیات و کتاب های داستان هم علاقه دارم. تو چطور؟ تو هم داستان می خوانی؟ بهرام: گاهی اوقات. هفته گذشته من داستان سو و شون عصر سیمین دانشور را خواندم. کاوه: جدا؟ اتفاقا این کتاب هم سو و شون است. من هم دارم سو و شون را می خوانم. بهرام: چه جالب. ظاهرا سلیقه های
ما شبیه یکدیگر است. متن: یک روز تعطیل. امروز جمعه است. جمعه تعطیل است. کاوه و بهرام معمولا روزهای جمعه به کوه می روند، اما این هفته یک فرد دیگر نیز همراه آنها است. این فرد منوچهر است. دیروز در حیاط مدرسه بهرام و کاوه درباره کوه شمال و دشت جنوب تهران بحث می کردند. منوچهر داشت از نزدیک آنها گذشت. کاوه منوچهر را صدا کرد و نظر او را درباره کوه اطراف تهران پرسید. منوچهر گفت: من قبلا یک بار به کوه دربند رفتم. به نظر من منظره تهران از آنجا، مخصوصا بعد از یک هوای بارانی، خیلی قشنگ است. بهرام با خوشحالی گفت: ما فردا به کوه خواهیم رفت. تو هم با ما میایی منوچهر؟ منوچهر جواب داد: دوست دارم اما. کاوه حرفهای او را قطع کرد و گفت: خوب دیگر، اما بی اما. فردا صبح ساعت 6 سراغت خواهیم آمد و به اتفاق یکدیگر به دربند می رویم. حالا کاوه و بهرام با دوست جدیدشان دارند از کوه بالا می روند. پس از یک روز آنها به یک قهوه خانه می رسند. کاوه گفت: در این هوای خشک شیر گرم و خرما و بیسکویت مزه دارد. به علاوه هیچ یک از ما صبحانه نخورده ایم. پس از صبحانه کوهنوردان جوان به حرکت خود ادامه دادند. آنها از بین درختها گذشتند. از روی چند پل کوچک عبور کردند. گاهی شیب به کوه زیاد می شد و گاهی کم. غالباً مسیر آنها پر از سنگ و صخره بود. منوچهر خیلی خسته شده بود. دائما نفس می زد. سرانجام گفت: بهرام، کاوه، ظاهرا شما ورزشکارهای ماهری هستید. من دارم از خستگی می میرم. यहाँ लिखा हुआ मी गिरम. आई थिंक मी मीरम हो सकता है. कावे به منوچهر نگاهی کرد و گفت: من دارم از خستگی می میرم. کاوه به منوچهر نگاهی کرد و گفت: فکر می کنم برای امروز کافی است، ولی هفته آینده تا قله با ما خواهی آمد. به پرسش های زیر جواب بدهید. کاوه و بهرام چه روزهایی به کوه می روند؟ چه کسی همراه کاوه و بهرام به کوه می رود؟ دیروز بهرام و کاوه درباره چه موضوعی بحث می کردند؟ منوچهر قبلا به کدام کوه رفته بود؟ به نظر منوچهر چه وقتی منظر تهران قشنگ است؟ با استفاده از کلمات مناسب جای خالی جمله های زیر پر کنید. همراه، منظره، گاهی، قهوه خانه، کوهنوردان. دشت تهران بعد از یک هوای بارانی زیباست. ما به دشت یک دیگر به کوه می رویم. آنها بعد از یک روز به دشت رسیدند. دشت از کوه های بلند بالا می رفتند. گاهی شیب کوه زیاد می شد و دشت کم. این تمام شد درس 4. خدا حافظ.